بذار من یه کسی کنم خواهد آمدم تشنم باور وجود آقا شربت برم هم بزن دیگه خیلی زرنگی میخوره؟ بله فکر فقط تو دلت میخواد حواس کردم بیرون آشپزی کنم باد نمیذاره که همش باد یا علی آخش دستت در من حالا مالا خود هم بزن بخور دست در من تشکر آخه واقعا شربت بادرنج بویه میچسبه تو این گرما نه؟ البته بادرنج بو با بادرنج بویه فرق میکنه ما الان شربت بادرنج بو خوردیم نوش جونمون وای یواش چه خبره گاماس بخور دیگه هلو هلکی هوله بچه کار تموم شد برای امروز خواهی زود بری؟
جون دارم گوشتینم بیام بیزم قشنگ سنجمیم که سرخ شد